مسئله 510. تو این سوال یه تیر داده شده با یه بار گسترده و صورت سوال از ما میخواد که مقدار نیروی برشی و گشت آور خمشی رو توی فاصله 200 متری از سمت راست نقطه آ به دست بیارید. خب مسئله روش‌های مختلفی، راه حل‌های مختلفی داره. یکی از راه حل‌ها که نکات بیشتری توش مطرحه رو بیان میکنم اینجا. اول از همه میایم و بار گسترده رو تبدیل میکنیم به یه بار متمرکز. خب این بار گسترده 6 کیلو نیوتن متر هست، 6 کیلو نیوتن بر متر هست. اگر ضرب در 300 بشه میشه اون رو با یک بار متمرکز جایگذاری کرد که مقدارش میشه 6000 ضرب در 3 متر که میشه 1800 نیوتن. خب پس میشه این رو با یه بار متمرکز 1800 نیوتنی جایگذاری کرد. خب حالا بیایم گشت آور بگیریم. سیگما ام حول نقطه آ مساویه با 0. ما یه عکس العمل توی نقطه آ داریم، یه اف آ اسمش رو بگذاریم و یک عکس العمل هم توی نقطه بی داریم. ضمناً فاصله ای که این نیرو داره اثر میکنه 150 میلیمتر هست، نصف 300 تا، چون یک مستطیل داریم و مرکز سطحش وسطش هست. خب گشت آور حول نقطه آ بگیریم، میشه 1800 ضرب در بازوش که هست 150 میلیمتر، 1800 ضرب در 150 میلیمتر برابر با اف بی ضرب در بازوش که 600 میلیمتره. 600 میلیمتره. پس مقدار اف بی رو میشود اینجا حساب کرد. مقدار اف بی میشه 450 نیوتن. میتونیم یه سیگما اف وای مساویه با 0 بنویسیم. اون وقت یه اف آ رو به بالا داریم، یه دونه اف بی رو به بالا داریم که مقدار 450 تا هست و یه 1800 تا رو به پایین داریم. پس مقدار اف آ هم میشه 1350 نیوتن. حالا میرم سراغ دیاگرام های نیروی برشی و گشت آور خمشی برای این تیر. اول بیام سراغ دیاگرام نیروی برشی. خب این دیاگرام وی. از سمت چپ شروع میکنم. به مقدار FA که هست 1350 بایستی بریم بالا، 1350 میایم بالا و بعد تا نقطه‌ای که بار گسترده تموم میشه لازمه که به صورت پیوسته و خطی بیایم پایین. پس از اینجا شروع میکنم به پایین اومدن. به نقطه‌ای که این نقطه اینجا که میرسم مقدار 1350 که از اول شروع کرده بودم بایستی 1800 تا بیام پایین، یعنی این نقطه ارتفاعش میشه 450 که از اینجا به بعد هم نمودار تغییری نداره تا نقطه B و نقطه B دوباره 450 تا میاد بالا به خاطر اینکه FB هم مقدارش 450 است. پس این میشه دیاگرام نیروی برشی. حالا توی این دیاگرام نیروی برشی این نقطه کجا هست؟ بریم این نقطه رو پیدا بکنیم. اگر من این رو اسم گذاری بکنم X، میتونم بین این دوتا مثلث یک رابطه تشابه یا تالس بنویسم. مقدار 1350 به X از مثلث سمت چپ بایستی با مقدار 450 به 300 منهای x برابر باشه. 300 منهای x میشود این طول برابر باشه. خب میتونیم از این رابطه تشابه مقدار x رو به دست بیاریم. مقدار x میشود تقریبا 225 میلی متر. پس این فاصله x 225 میلی متر بوده. خب بریم مقدار دیاگرام گشت آور خمشی رو ترسیم بکنیم. دیاگرام گشت آور خمشی رو ترسیم بکنیم. این دیاگرام گشت آور خمشی M. خب از نقطه 0 شروع میکنیم و تا نقطه 225 تایی که اینجا هست، 225 تایی که اینجا هست به صورت یه سهمی بایستی بریم بالا. چون اینجا درجه اول هست نمودار گشت آور خمشی درجه دوم میشه. پس به این شکل میام تا نقطه 225 تایی که یه همچین نقطه‌ای باشه. خب مقدار M چقدر میشه؟ میشه سطح زیر نمودار نیروی برشی. برای هر نقطه وقتی خواستیم گشت آور خمشی رو پیدا بکنیم میایم روی نمودار نیروی برشی و سطح زیرش رو حساب میکنیم. خب سطح زیرش چقدر میشه؟ میشه 1350 ضرب در 225 یعنی ممیز 225 اگه به متر تبدیلش کنیم تقسیم بر 2 مثلث هست دیگه، قاعده ضرب در ارتفاع تقسیم به 2.
اگر این مقدار رو حساب کنیم میشه 151 ممیز 875. 151 ممیز 875. پس این نقطه در اصل محل تلاقی گشتاور 151 ممیز 875 است. از اون به بعد گشتاور شروع میکنه به کم شدن. چرا؟ چون سطح زیر نمودار نیروی برشی منفی هست و مقدارش چقدر میشه؟ تا یه حدی میاد پایین که این مقدار چقدر هست؟ بایستی 450 رو ضرب در اختلاف این، یعنی 75 ضرب در 300 منهای 225 یعنی 75 میلیمتری بکنیم. 450 رو ضرب در 75 بکنیم، تقسیم به 2 هم بکنیم دیگه، و بعد از این 151 ممیز 875 کسرش بکنیم، کمش بکنیم. این مقدار میشود 135. یعنی اگر بخوام این نقطه رو حساب کنم به این شکل حساب میکنم، میگم 1350 ضرب در ممیز 225 این مساحت بالا بوده، منهای با 450 به تقسیم بر 2 هم میخواد چون مثلثه، منهای 450 ضرب در ممیز 0 75 تقسیم بر 2. این رو که حساب بکنیم مقدارش میشه 135. یعنی این نقطه انتهای بار گسترده 135 نیوتن متر گشتاور داره. خب از اون به بعد دیگه سطح مقطع ثابت و این زیر به صورت مستطیل هست، یعنی مساحت 450 ضرب در طول 3/10 رو بایستی حساب بکنیم که مقدارش میشه 135 تا. یعنی از اینجا به بعد به صورت یه خط میاد پایین، مساحت شروع میکنه به کم شدن چون منفی هست و نمودار گشتاور خمشی رو میاره پایین. این دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی برای این شکل. حالا صورت سوال از ما میخواد که توی فاصله 200 میلیمتری بیایم و مقدار 200 میلیمتری از سمت راست آ بیایم و مقدار نیروی برشی و گشتاور خمشی رو در اصل به دست بیاریم. 200 میلیمتری تقریبا یه همچین نقطه‌ای میشه و میخواد که روی این خط بیایم و مقدار گشتاور رو حساب کنیم، ببینیم مقدار نیروی برشی و گشتاور خمشی چقدر هست. خب مجدد من با یک رنگ دیگه خط رو ترسیم بکنم که بدونیم کجا رو میخوایم حساب بکنیم. تقریبا 200 میلیمتری میشه یه همچین نقطه. خب بریم سراغ محاسبه. برای اینکه مقدار نیروی برشی رو توی این نقطه به دست بیاریم، مقدار نیروی برشی رو اینجا میخوایم به دست بیاریم. خب اینجا یه مثلث داریم، این مثلثی که اینجا هست، مثلث کوچکتر، میتونم با مثلث بزرگتر بینشون تالس بنویسم. پس تالس رو بین این دوتا مثلث ها مینویسم مقدار ارتفاعی که میخوام، یعنی مقدار V به فاصلش تا لبه. فاصلش تا لبه چقدر هست؟ 225 منهای 200 یعنی 25 میلیمتر. پس V به 25 میلیمتر برابر با مثلث بزرگتر ارتفاعش که از 450 به 75 میلیمتر هم کلش هست. پس مقدار V رو میتونیم به این شکل حساب کنیم. مقدار V رو اگر حساب بکنیم میشه 450 تقسیم بر 75 ضرب در 25 میشود 150 نیوتن. این میشه مقدار V برای این نقطه. حالا مقدار گشتاور خمشی رو توی این نقطه میخوام حساب کنم. میتونم بیام مساحت این مثلث کوچولوه رو حساب کنم و از مساحت مثلث بزرگه کم کنم دیگه، یعنی 151 ممیز 875 رو دارم. این مثلث کوچولو رو پیدا میکنم مقدارش رو و از مثلث بزرگه که این مقدار شده کسرش میکنم. پس مقدار M میشود 151 ممیز 875 منهای خب مساحت مثلث کوچولو. قاعدهش چقدر بوده نیروش که از 150 نیوتن، قاعدهش هم بوده 25 میلیمتر ممیز 0.25 تقسیم بر 2. میتونیم مقدار M رو اینجوری حساب کنیم. میشه 151 ممیز 875 منهای 150 ضرب در ممیز 0.25 تقسیم بر 2. گشتاور هم میشود 150 نیوتن متر.